سلام، روزتون بخیر. یوسف هستم با یکی دیگه از آموزش انیمیت در موهو. خب امروز میخوایم در مورد دویدن صحبت کنیم و ببینیم یک دویدن خیلی عالی چجوریه. خب من قبلا در پکیج شماره یکم دویدن رو کامل توضیح دادم و این دویدن شماره یک بود. خب هیچ مشکلی هم نداره، کارم خیلی خوبه، ولی خب یه سری مشکلات ریز داره که اونو در این پکیج هم رفت، در این قسمت هم رفعش میکنیم، هم یک انیمیت حرفه‌ای دیگر رو انجام میدیم. خب اول ما یه رفرنس باید داشته باشیم که بتونیم دویدن رو روی اون انجام بدیم. یه خورده در مورد رفرنس صحبت کنیم. ببینید پوز اول پا رو کشیده و این پا رو جمع کرده، خب بدن رو به اینجوریه. پوز دوم، خب زمانی که این پا میاد پایین بدن رو میاره پایین، بدن فرمش اینجوریش هم، یعنی این خمیدگی هم نمیخوره. خب و زمانی که این پا دوباره اینجوری کشیده میشه، این پا جمع میشه و این پا رو شوت میکنه جلو، این پا رو شوت میکنه جلو و این پا جمع میشه. ولی فرم این خمیدگی کاراکتر از اول تا آخر تقریبا یه شیب اینجوری داره که میرسه به شیب اینجوری، یعنی این لگن باشه و این سر. خب اینو باید مد نظر داشته باشیم. بحث بعدی بحث دستاست که آقا اینجا، بعد اینجا دست میاد جلو، بعد اینجا بازو هم پرت میشه به سمت جلو. خب بریم که انجامش بدیم. ایزن من با سرعت، خب حالت استپ کاراکتر رو میذاریم وسط. خب من عکس رو میذارم اینور، دابل کلیک این تیکو میزنم که عکس همراه دوربین حرکت نکنه. عکسم بزرگش میکنم. خب من همیشه گفتم یک زمین باید داشته باشین. حالا میتونید یک وکتور در مورد زمین داشته باشین که زمینی که پرسپکتیو نداشته باشه، تقریبا دو خطی باشه. و انیمیت رو شروع میکنیم. خب بهترین کار اینه که اینو بزرگش کنیم، بذاریم اینجا و اینو دو شاته کنیم قشنگ اینجا و اینجا. خیلی تو دستمون باشه میخوایم چی کار کنیم. خب حالا اول از این پا میتونیم شروع کنیم، مشکلی نداره. ریگم تقریبا ریگ قابل قبولیه. خب بدن اینوریه. اصلا درگیر این که حالا دستش اینجا اینجوری میشه، این اصلا نشین فعلا. خب یه داره این ریگ نوع
تو کیف داره شاید یه چیزی رو دوست نداشته باشید. خب میتونیم بعدا درستش کنیم و زیاد درگیرش نشین. فعلا درگیر پوز میشیم. کاراکتر ما چاقه، سر رو میذارم اینجا. اینا هم لبخند، هم چشمش، خب نگاه ها همیشه بیزاره باید اینا کار بشه. اینجا باشه، سر یه ذره بالا. پوز من همیشه گفتم رو پوزتون خیلی کار کنید. من همیشه اینو به شاگردام هم میگم، رو پوزتون خیلی کار کنید، یه پوز خوب ارائه بدید. خب اینم داره، خدا را شکر. یه ذره خب مثلا فضا منفی های شلوار ها رو حالا اگر مثل چینی ریگی داره خب در نظر بگیرید. اگر داره یه ذره میتونیم با این کار کنیم فضا منفیش. حتی اینجا میتونیم اینو بیاریم عقب‌تر مثلا. قشنگ روش وقت میذارین تا اون چیزی که میخوایم و در من به کار سرعت میدم تا چیزی که میخوام در بیاد. تقریبا اینجایی داره چون ریگ به اجازه کار بیشتر نداد داره مجبورم که اینو دستکاریش کنم. و اینجا میرم عقب‌تر، دارم سر پنجه های پا رو خیلی دقت کنید. خب پوز اول، پوز دوم، من 1 2 3 4 فریم میذارم و پوز دوم میزنم. ریگ خیلی مهمه، ریگ معقولی باشه. خب اینجا دستا حالت زیاد چیزی ندارن که فکر کنیم حالا خب زیاد تغییر میکنن. یه ذرم نه این نیست، این میاد پایین. همچنان اینجا که نگاه کنید سینه و سر جلو هستن، یعنی مثلا سر مثلا اینجا نیومده. خب این اشتباهات خیلی انیماتور رو انجام میدن چون فعلا لگن میاد پایین. حالا این موضوع هم که داره لگن رو روش کار کنیم اینجا. خب بعد بریم پوز بعدی. اینجا یه کنترل F میزنیم داشته باشیم. پوز بعدیمونو 1 2 3 4 کات قشنگ عقب، این رو به جلو، این اینجا. حالا ارتفاع این خیلی مهمه. خب یه سری چیزها ما اینجا داریم، مثل که برای شکم نیاز برای ریگش داریم. اینو میتونیم اینجا بذاریم. اینو دسته میره جلو، این میاد عقب.
و همچنان سر و نگاهش تکون نمیخوره. ببینید این خیلی مهمه، سینه و سر زیاد تکون یعنی فرقی نمیکنه فوزش. اینو خیلی مراقب باشین. و سر پنجه پا این جمع شده که بره جلو. و یه ذره اینم توش کار کنیم. و پوز آخرش، پوز آخر که همینو پرت میکنه عقب، اینم پرت میکنه جلو. یه ذره پوز آخر رو که دقت کنی خیلی عالی میشه. این دست اینجوری، این دستم. حالا خب اینجا مشکل کیفم اینجا میشه حلش کرد. این دست کلا پشت کیف نرفته. خب مشکل اینم داریم که میتونیم بعدا اینو حلش کنیم. حالا خب یه ذره اینجاها که اینجوری میشه، این فرم کمر برای اینه یا برای اینه. نکنین تو دو بعدی این مشکلات رو داریم ما متاسفانه. و اینجا هم خب مشکل ریگو داریم ما اینجا. خب ریگو اصلاح کردیم و بریم که ادامه رو انجام بدیم. خب یه ذره دیگه روی این پوز کار میکنم و دستشو تقریبا میبرم اونور. این پا هم یه ذره بدن رو بیشتر خم میکنه. حالا اینم بعدا حل میکنیم. زیاد درگیر این مسائل نشین. لگنم عقب، این پا هم جلو. خب کنترل F میذارمش اینجا، میره. این پوز برای اینجا بود. و کنترل F روی این 4 تا پوزی که کار کردیم یه ذره مکس میکنیم و اینو یه ذره اصلاح میکنیم. خب مثلا باید بدونیم که ما خب اینجا پا رو زمینه، اون پای عقب مسیر حرکتی که داره طی میکنه چجوریه؟ آیا این مسیر درسته یا نه؟ یه ذره روی مسائل اینجا همینجا تو اصلاح کنین بهتره. این و اینجا هم یه ذره مسیر بهش ببینید تقریبا خوبه. خب بالا پایین رفتن کاراکتر رو اگر نگاه کنید در عکس، من نمیدونم بالا دویدن آخر که کلا تو ارتفاع بیشتر همه است. خب ما اینجا ابزار گاید استفاده میکنیم و یه دونه خط میذارم اینجا اومده پایین، اینجا بالا و اینجا باید بره بالاتر، میبرمش. خب اینجا اصلیه بوده، یه ذره میارمش بالاتر اولی. و حالا برای پوز اونورش خب ما فقط باید پاها رو عوض کنیم. یعنی این پا بذاریم اینجا،
اینو بذاریم اینجا. کمر رو دیگه کپی پیست میکنیم. کمر کپی پیست. دستا یه ذره میشکنن. دوباره اینجا کمر کپی پیست میشه. پا رو میاریم عقب‌تر. در روی این هم کار میکنیم. خب اینجا یه ذره خب شاید این تکون بدیم، حالا یه پونی تکون بدیم که این مشکل حل بشه. پوز سوم کمرش رو کپی پیست میکنیم. پا رو میبریم اونجا. دسته میره عقب. ببین زمانی که داری با رفرنس کار میکنید خیلی عالیه، چون شما نمیتونید همزمان فکر انیمیت، فکر نرم افزار، هزار تا فکر داشته باشین. خب برای همین پوز دیگه آماده است. چون فکر این که آقا من چه پوزی اینجا میذارم، هی درگیر این میشین، درگیر فریم، درگیر کلید. خب این نمیشه اینجوری کار کرد. باید یکی از اینا رو داشته باشین، چون شما نمیتونید که آقا مثلا اینا رو آماده داشته باشین، فقط میتونید پوز رو آماده داشته باشین. و بهتره که پوز رو واقعا داشته باشین کارشو. اینم این پوز دیگه ای میتونید داشته باشیم ازش. نمیتونیم. خب و کلید آخرم که اول یکی. نه اینو اینجا نمیشه، این میشه اینجا. کمرم که کپی پیست. پا میاد جلو، پا میاد عقب. بخش بلاکینگ خیلی وقت بذارین. اصل کارتون اگر اینجا بتونین حل کنید 90% مشکلاتتون حل میشه. خب این خیلی مهم هستش. اگر بتونین واقعا بخش بلاکینگتون رو قوی بزنید، یعنی خیلی مشکلاتتون حل شده اصلا، نباید درگیر بشین. خب این تا اینجا من میبندمش و میرم یه نگاهی میکنم ببینم. شما تقریبا اینجا که پلی میکنید، حالا اول درگیر پوز بشین، اصلا درگیر زمان بندی نشین. من برای همین این رو با فاصله گذاشتم. خب الان اینو خاموش کنید و درگیر پوز بشین. همون حرفی که زدم، آقا این خط که میخواد بره عقب، چون آرکش درست باشه. الان خب این تکونی نمیخوره، یه ذره اینو میره عقب، بعد اینجا زیاد میره عقب. اینجا نگاه کنین، در این بخش خب مثلا در این بخش سینه ها دیگه خودش میاد جلو. خب الان دست اونور اینجاست. خب اینجا میاد اینجا جلو و بالا. ببینید الان تقریبا خوبه، چون من پوزو درست زدم. خب اینا کمراشه که میتونیم بعدا این رو اصلاح کنیم. خب بریم سراغ زمان بندیش.
من من دو فریم اینا رو میذارم، 1 2 1 2 1 2 2 فریم میذاریم و میریم بخش یک بلاکینگ بعدی. چون دویدن اصولا خب اینجا یه ذره اینو نگه داریم. اینجا که میاد ذره بره عقب پرچه. خب الان میتونیم با جسارت تمام بریم بخش اسپلاین.